بعد از اینکه کفکشی ها رو تموم کردیم باید بریم سراغ آرماتور بندی تیرها. خب تو ببین هر تیری چه تعداد آرماتور اصلی داره. مثلا توی این نقشه تیر شماره 1 یعنی بی 11 که از این ابتدا شروع میشه از محور 1 تا اون انتها که محور 4. این تیر رو نگاه میکنیم اینجا نوشته بی 11 دو تا سکشن بهمون داده، یک آ و یک بی. خب تو این دو تا سکشن گفته سکشن یک آ اینجا قسمت بالا 4 تا فی 20 داره، یعنی 4 تا آرماتور با قطر 20 و یه دونه تقویتی داره اینجا و در قسمت پایین 4 تا آرماتور 20 این پایین قرار میگیره. سکشن بعدی هم به همین صورت 4 تا آرماتور 20، 4 عدد آرماتور 20 هم پایین و 2 عدد آرماتور 20 هم اینجا قرار میگیره. خب تا نگاه میکنیم آرماتور اصلی از ابتدا تا انتها همون 4 تا فی 20 در بالا و پایین هستن، یعنی از این محور 1 تا محور 4 که انتها هست 4 تا آرماتور 20 از ابتدا میره تا انتها و در قسمت پایین هم به همین صورت از ابتدا میره تا انتها 4 تا میلیگرد فی 20. خب این میلیگردهای فی 20 هر آرماتوری طولش 12 متر به صورت استاندارد که از کارخونه میاد. اگه طول اینجا بیشتر از 12 متر باشه قاعدتا اوورلپ میخوره، یعنی یه همپوشانی روی همدیگه قرار میگیره. خب معمولا توی نقشه جدول همپوشانی اوورلپ و طول خم به اون باید بده. تو این جدول توضیحات این نقشه اگه دقت کنیم گفته برای اوورلپ یا طول همپوشانی در تیرها و ستونها قطر میلیگرد، مثلا اینجا قطر 20 ما داریم، طول همپوشانی اوورلپش میشه 1 متر و 5 سانتی متر و طول خم ابتدا و انتها، چون میلیگری که از ابتدای ستون شروع میشه تا انتها میره باید ابتدا و انتهاش خم 90 درجه داشته باشه. مثل این شکل اینجا میبینید طول این خمه اینجا بهمون داده میلیگرد فی 20، طول خمه 35 سانتی متره. خب میایم با توجه به این جزئیات نقشه آرماتورمون رو برش میزنیم و خم میکنیم. پس برای همه تیرها باید به همین صورت نگاه کنیم. مثلا تیر شماره 2 از اینجا شروع میشه تا انتها، آرماتورها از ابتدا تا انتها کشیده میشن. خب شماره 2 رو نگاه میکنیم، تیر دومی 3 تا سکشن بهمون داده. سکشن اول که ارتفاع بیشتری داره یعنی 2A، اینجا گفته بالا 4 تا فی 20 پایینم 4 تا فی 20 داره و 2C و 2B اونا هر کدوم 4 تا فی 20 در بالا و 4 تا فی 20 در پایین دارن. خب اگه نگاه کنیم این تقویتی که اینجا قرار میگیره طولش 2 متره و قطرش هم به اون داده 1 عدد میلیگرد فی 20. این یکی که این پایین قرار میگیره 2A و 2C معلومه، یعنی اینجا این 2A و 2C این یه دونه که اینجا تو هر دوتا هم معلوم هست تو دوتا سکشن ها. این گفته طولش باشه 3 متر، یه دونه هم میلیگرد فی 20 و برای 2B که اینجا معلومه در واقع همون میلیگرد 2 متری فی 20 بود که توی سکشن 2B هم معلومه. پس ما در نهایت 2 عدد میلیگرد داریم اینجا تقویتی، یه دونه اینجا قرار میگیره با طول 2 متر، یه دونه هم اینجا با طول 3 متر قرار میگیره. حالا بریم یه نقشه دیگر رو نگاه کنیم و بررسی کنیم. تو این یکی نقشه اگه دقت کنیم اینجا تیر شماره 8 بی 8 اینجا بهمون داده 50 در 40، اینا همشون هر سه تا بی 8 هستن. خب بی 8 سکشنش رو نگاه میکنیم اینجا بی 8 اینه 50 عرضشه و ارتفاعش هم 40. گفته در قسمت بالا 5 تا فی 22 قرار میگیرن و در قسمت پایین هم 4 تا فی 16 قرار میگیرن، یعنی آرماتور از ابتدا شروع میشه میره تا انتها. قسمت پایین 4 تا 16، قسمت بالا هم 5 تا میلیگرد 22. توی صفحه بعد این نقشه بهمون تقویتی رو داره. اینجا گفته بهمون تقویتی این تیر بی 8 گفته 5 تا میلیگرد با قطر 22 در قسمت بالا تاپ قرار بگیره، طولشون هم چقدر باشه 4 متر و 30 سانت. این میلیگرد تا یک سرشون اینجا خم میشه و یک سرشون هم امتداد پیدا میکنه، طولشون چقدر است 4 و 30. این ورم به همین صورت 5 تا فی 22 طول 4 و 30 و در قسمت پایین این تیر یعنی باتوم قسمت پایین 3 عدد میلیگرد قطر 22 طولشون هم 12 و 30، یعنی از ابتدا شروع میشه تا انتها. پس ما اینجوری میریم توی نقشه هامون نگاه میکنیم، آرماتور اصلی رو به دست میاریم و آرماتورهای تقویتی رو هم نگاه میکنیم. منتها ابتدا ما آرماتورهای اصلی رو میبندیم، ولی اگه آرماتورهای تقویتی مثل این طولشون خیلی طولانیه همراه با آرماتور اصلی آرماتورهای تقویتی رو هم باید ببندیم. حالا میریم روی کار ببینیم چجوری آرماتورهای اصلی رو باید بست.